گرامی داشته روز جهانی آزادی 2024، نگاهی به مفهوم آزادی. با سلام و نثار دعای خیر، بدین وسیله روز جهانی آزادی را به همه آزاداندیشان جهان تبریک عرض نموده و این روز را گرامی می‌داریم. آزادی شاید یکی از پرکاربردترین واژه‌هایی است که انسان از وقتی که خود را شناخته همواره به آن فکر کرده و بر زبان آورده و کم و کیف آن را دنبال نموده و همواره آرزوی دستیابی به آن را در سر پرورانده است، بدون آنکه مفهوم دقیق آن را بداند. یعنی در واقع میتوان گفت انسان تصویر نارسایی از آزادی را در ذهن خود دارد که با آنچه در حقیقت آن خوابیده فاصله بسیار زیادی دارد. مفهوم آزادی در طول تاریخ جان میلیون‌ها انسان را گرفته و عده بسیار زیادی را ناکام به سینه گورستان‌ها فرستاده است. اما یک سوال مهم در اینجا مطرح می شود که آزادی و رهایی نسبت به چه چیز؟ در پاسخ می توان گفت هر انسانی به معنای مطلق کلمه در فطرت خود دوست دارد آزاد باشد. دقیقاً با این معنی عامیانه که هر کاری دلش خواست بتواند انجام بدهد. اما این اصل در فطرت انسان به گونه‌ای طراحی شده که انگار فقط یک انسان وجود دارد. زیرا فطرت انسانی یک کپی از آدم یگانه است که جانشین خداوند است و همه آنچه را که در ید قدرت او سراغ داریم به او بخشیده شده، فقط با این تفاوت که خداوند در عالم حقیقت است و آدم در عالم مجاز. از این رو خداوند یگانه است و آدم نیز یگانه می باشد. خداوند در عالم حقیقت در احدیت و وحدانیت و فردانیت است و آدم در عالم مجاز، از بیکران تا بیکرانهای عوالم مجاز. اما آدم یگانه در تجربه علم الهی که وارث آن می باشد، در اینجا پا به جهان دو قطبی نهاده و در اینجا همه چیز را به صورت دو قطبی تجربه می کند. به عبارت دیگر، در این جهان دو قطبی آزادی مطلق نمی توانسته تحقق پیدا کند، زیرا انسان اگر بر روی زمین یگانه و تک و تنها بود، در این صورت آزاد بود تا هر کاری را تا مرز خودکشی و نابودی پیرامون خود انجام بدهد. به عبارت دیگر، آزادی مطلق برای انسان زمانی می توانست تحقق پیدا کند که بر روی کره زمین فقط یک انسان وجود داشت. در آن صورت آزادی کامل می توانست محقق شود. اما به محض اینکه انسان دیگری بر روی زمین پدیدار شود، این آزادی تحت شعاع قرار می گیرد و اصل تقابل آزادی پیش می آید. حتی اگر هر یک در گوشه دیگر از کره زمین قرار داشته باشند. زیرا یکی از این آزادی هایی که فرد می توانست از آن برخوردار باشد، آزادی نابودی محیط زیست و نهایتاً نابودی زمین بود بر فرض توانایی انجام آن، که یک فرد می توانست از این حق آزادی خود استفاده کرده و هم خود و هم زمین را نابود کند. اما به محض اینکه انسان دیگری بر روی زمین زندگی می کرد، این حق آزادی از هر دو نفر آنها سلب می شد و هیچ کدام بدون اجازه دیگری حق تخریب و صدمه رساندن به محیط زیست را نداشتند، زیرا حق نفر بعدی سلب می شد و همینطور با تعمیم به عام در این مورد می شد به خوبی به سهولت نتیجه گرفت که در این صورت آزادی عمل مطلق وجود ندارد. زیرا آزادی یک نفر می تواند مساوی با ایجاد مزاحمت برای دیگری باشد و آزادی نفر بعدی را سلب کند و برعکس. این موضوع در مورد کل هستی مادی یا کیهان صادق است، زیرا هیچ ذره و یا موج مستقلی نداریم، البته با توجه به عالم فرکانسی و عالم غیر فرکانسی که بدون توجه به قانون ارتباط، همچنین قانون پیوستگی و همبستگی
بتواند آزادانه وجود داشته باشد و هر چیزی گیر چیز دیگری است و هر چیزی برای چیز دیگری پابند است. ضمن اینکه هر چیزی تکیهگاه برای چیز دیگری است و غیره. پس با توجه به اینکه میلیاردها انسان بر روی این کره خاکی زندگی می کنند و همچنین بر اساس اصل تقابل آزادی می توان نتیجه گرفت، آزادی امری نسبی و مشروط است. به عبارت دیگر در اذهان انسان‌ها موضوعی به سادگی جا افتاده که من اختیار خودم را دارم و یا چهار دیواری و اختیاری. اما قانون ارتباط میگوید همه چیز در این هستی به هم مرتبطند و همه چیز تحت تأثیر همدیگر قرار دارند و هیچ چیز مستقلی در این کیهان وجود ندارد. به خصوص انسان‌ها که چه از نظر درونی و چه در ظاهر متأثر از همدیگر هستند. اگر فردی در خانه خود که چهار دیواری و اختیاری است با اهل خانواده خود دعوا کند، آن روز تعداد زیادی از افرادی که با این شخص و خانواده او در ارتباط قرار می‌گیرند از این دعوا تأثیر مستقیم و غیر مستقیم بدی را دریافت می‌کنند. و یا اگر کسی در منزل خود اقدام به مصرف مخدرها و مشروبات الکلی و غیره کند، همه جامعه خواه ناخواه تحت تأثیر این عمل قرار خواهند گرفت و راندمان توانایی جامعه و در نهایت دنیا کاهش یافته و مشکلات این عده به دیگران انتقال پیدا می کند. اگر در جامعه‌ای انسان‌هایی گرسنه بمانند، اگر در جامعه‌ای توزیع ناعادلانه ثروت وجود داشته باشد که وجود دارد، اگر جوامع بشری حسرت زده باشند که هستند و هزاران اگر دیگر، تأثیرات منفی ناشی از آن به همه انسان‌ها انتقال پیدا می‌کند و در نهایت مشاهده می‌شود که آمار جرائم و نابسامانی‌های اجتماعی بالا رفته است و عدم امنیت ناشی از آن گریبان همه را گرفته است و همه انسانها را از احساس خوشبختی دور می کند. در همه این موارد و شاید در بسیاری از این روابط ظاهراً آزادی کسی سلب نشده و یا به عبارتی دیگر افراد از حق آزادی خود استفاده کرده و اقدام به مصرف مواد مخدر و غیره کردند. اما در اصل با کشیدن حتی یک نخ سیگار نیز در حق زمین و مردم و غیره ظلم شده و سوء استفاده از آزادی بوده است. به عبارت دیگر، روزی که انسان به فلسفه وجودی خود پی ببرد، از آن پس مفهوم آزادی برای او کاملاً متفاوت خواهد شد و در نتیجه به خود اجازه نمی دهد که مصالح هستی در وحدت را فدای آزادی کاذب خود کند که دقیقاً ضد هستی عمل می کند و با این آزادی بسیاری از اهداف مهم به خطر می افتند. پس مفهوم آزادی با میزان فهم و درک و شعور انسانها تعاریف متفاوتی را به خود اختصاص می دهد و امری متغیر و رو به رشد است که به خودی خود سیر کمال را طی می کند و با تعالی انسان مفهوم آن نیز متکاملتر می شود. آن هم با معنی آزادی با قید و شرط که قید و شرط آن نشان از کمال انسانی می دهد. درست برعکس آنچه بسیاری از انسانها می اندیشند. این آزادی می تواند ابعاد مختلف فرهنگی، اجتماعی، سیاسی، اقتصادی و غیره داشته باشد. برای مثال، در روزگاران گذشته یک پادشاه این آزادی را داشت تا گردن هر کسی را که بخواهد بزند و مردم این را به عنوان حق آزادی او به رسمیت می شناختند. یا یک نفر در عرصه اقتصادی آزاد است که اجناسی را خریده و انبار کند و بعداً به قیمت بالاتر بفروشد و به اصطلاح احتکار کند. و یا در عرصه فرهنگی یک نفر آزاد است که کاملاً لخت در انظار مردم ظاهر شود. یا در عرصه سیاسی یک کاندیدا آزاد است که از هر طریقی آراء مردم را اخذ کند یا با وعده و نوید و یا با دادن مهمانی و پارتی یا خرید مستقیم آرا به پست مورد نظر خود برسد و غیره. اما با گذشت زمان و رشد ظاهری در روابط انسانها، حد و حدود این آزادی تغییر پیدا کرده
به طوری که قبلاً چیزی به نام آرای مردم هیچ جایگاهی نداشته، ولی امروزه ولو به ظاهر هم که شده، صحبت از آرای مردم به اجبار از دهان سیاستمداران شنیده می شود، هرچند که بسیاری از آنها به آن اصلاً اعتقادی ندارند و انتخابات را مغایر با بقای خود می دانند. بنابراین تعریف آزادی این خواهد بود که اصل مهار عوامل نامطلوب برای بقای فیزیکی و معنوی انسان، و این تعریف اصلاً با آن چیزی که در اذهان انسان هاست تطابق ندارد. برای مثال ما زیاد میشنویم که آزاداندیشی و آزادی خواهی و غیره که تعریف این ایدئال ها در حقیقت با توجه به تعاریف پیش گفته عبارت است از مبارزه با آنچه که برای بشر اسارت آمیز است و میتواند او را به دامهای مختلفی بیاندازد. این حرکت متعالی میتواند علیه نظامهای خودکامه صورت بگیرد، نظامهایی که آزادی انسانهای دیگر را در خصوص استفاده از حق طبیعی خود و استفاده از ثروتهای ملی و غیره سلب کرده‌اند. آزادی بدون مهار عوامل نامطلوب امکان ندارد و در حقیقت آزادی یعنی مهار. به عبارت دیگر، اگر ما خود را مهار کردیم، آزاد هستیم. در غیر این صورت، آزادی ما بلای جانمان خواهد شد و سرانجام به ورطه نابودی خواهیم افتاد. درست مانند یک کشتی که آزاد است در اقیانوس به هر سمتی برود، اما اگر مهار نشود، قطعاً با صخره‌ها و موانع مختلف برخورد خواهد کرد. در صورتی که در ظاهر حرکت یک کشتی در هر جهتی در اقیانوس هیچ محدودیتی ندارد. اما این سکان است که به آزادی کشتی معنا می‌دهد و برای او هویت می‌سازد، به طوری که کشتی بدون هویت که معلوم نیست به کجا می‌خواهد برود، محکوم به برخورد به صخره‌ها و گرفتار شدن در دست امواج سهمگین و یا هزاران خطر دیگر است. پس آزادی بدون هویت و بدون تعیین اینکه حامل آزادی به کجا می‌خواهد برود مخرب و خانمانسوز است. پس آزادی منهای هویت مخرب بوده و جنبه سازندگی ندارد. آزادی هنری است که باید به آن مجهز شد که چگونه باید از آن استفاده کرد. بنابراین در سیستم‌های آموزش و پرورش لازم است تا به نوجوانان و جوانان آموزش داده شود که چگونه باید از آزادی استفاده نمود. برخی آزادی را با بی‌بندوباری اشتباه می‌گیرند و اینکه تصور می‌کنند که اگر هر کاری دلشان خواست انجام بدهند به معنای آزادی رسیده و در آزادی قرار دارند. این عده همان لطمه دیده ها هستند و همان کسانی که اتفاقاً آلت دست دیگران می‌شوند و به تصور اینکه آزاد هستند در مدار هدفهای ناباب گیر افتاده و پس از مدتی می‌فهمند که نه تنها از آزادی خبری نیست، بلکه در گرفتاری‌های مختلف به سر می‌برند. بنابراین هنر استفاده از آزادی قابل آموزش میباشد و باید آن را تعلیم داد و تعلیم گرفت. مفهوم آزادی با دو معنای کلی بیرونی و درونی قابل تقسیم بندی میباشد که تا به اینجا در خصوص آزادی بیرونی صحبت شد و در آن مناسبات بیرونی و اجتماعی و غیره با تعاریف مختصری مشخص گردید. اما بخش مهم مفهوم آزادی در حیطه آزادی فردی نهفته و اینکه انسان آزاد کیست. در این باره باید گفت که آزادی فردی تعریف منحصر به فردی دارد. طبق این تعریف انسان آزاد کسی است که در قید هیچ گونه اعتیادی نیست و آزاد و رها از قید هر گونه وابستگی و اسارتی به سر میبرد و شرطی نشده است و از بابت وابستگی‌های کاذب زمینی متحمل هیچ گونه خفت و خواری نمی شود و راست قامت و آزاد می تواند به راه متعالی خود ادامه بدهد. زیرا با وجود این اسارت‌ها امکان تعیین یک هویت ماندگار و ثابت قدم وجود ندارد و هر لحظه اشخاصی که آزاد نیستند و در قید و بند اعتیادها و وابستگی‌های زمینی خود هستند
باید مسیر خود را برای رفع نیازهای ناشی از عدم آزادی و اعتیادشان تغییر بدهند. بنابراین چنین انسانهایی تبدیل به اشخاص دمدمی مزاج و ناپایدار و غیره می شوند. محمد علی طاهری، بنیانگذار مکتب عرفان کیهانی حلقه و بنیانگذار سازمان صلح طاهری، تورنتو، 9/11/2024 میلادی، مصادف با 19/8/1403 خورشیدی.